فقط یه سریال بود، اما به نظرم یه شاهکار بود. من میخواستم این ویدیو رو با اینکه بگیم به افتخار خانم آیدا پناهنده شروع بکنم، ولی خب الانم همین کارو میکنیم. چه اشکال داره؟ به افتخار خانم آیدا پناهنده تصویر بیفته دستم. حقیقتش من خودم به شکل مستقیم با این موضوع طلاق روبرو بودم و جایگاه هم بوده جایگاه اون بچه. با این تفاوت که من تو بزرگی تجربهش کردم. همون حرفی که پسر بهنام و ماهی به ماهی میزنه که من تو رو دوست دارم، زن دیگه نمیخوام، یا بیشتر از زنم دوست دارم، من به مادرم زدم قبل. به هر حال کمتر پیش میاد که فیلم یا سریالی قلب منو تاچ بکنه، بیا جلو بگه نه ناز، بیا تاچ به. میدونم سالهای سال کنار آقای ارسلان نمیدونم سالهای سال زندگی بکنه و کسی که فیلم پدرخوانده رو سوتیشو گرفتم که یکی از بهترین فیلم‌های تاریخ سینماست دیگه، قاعدتاً از این سریال که نمیتونم بگذارم، ولی امیدوارم سریالای بهتری هم باز ازشون ببینیم. به نظر من یه نقطه شروع. به نظر من همیشه کارگردان و نویسنده مهمتر از بازیگر بوده، هست و خواهد موند. ما با یه شاهکار طرفیم. بذار اول گافشو بگم، به احترام اینکه به نظر من واقعا یه شاهکار بود و من نمیدونم کدوم ارگان، جشنواره یا سازمان وظیفه دادن جوایز به سریال‌های نمایش خانگی رو در کشور ما داره. برای من شیمه باشه که نمیدونم، برای من یک گافه خود من باشه که اینو نمیدونم، شایدم به خاطر وضعیت مملکتمون باشه که من نمیدونم. به هر حال به نظرم یکی از سریال‌هایی که لیاقت گرفتن جایزه رو در کنار زخمی کاری که فکر کنم اونم جوایز گرفته بود، درسته، پس باید به این هم بده. در انتهای شب پایان بازی داره و بهترین پایان بندی براش انتخاب میشه. با توجه به تمام رویدادها اتفاقاتی که افتاده بود، تقریبا ما از اواسط سریال، از همونجا که اصلا طلاق اومدن بگیرند، میدانستیم در رفتار و کنش هر دوی ماهی و بهنام که هر دوی اینها تمایل آنچنانی به طلاق سفت و سخت ندارن و انتظار میرفت که اینها به همدیگه برگردن. این میتونه هم پوینت منفی هم پوینت مثبت برای فیلمنامه بشه، چون حالت پیش بینی پذیری درش وجود داشت، حداقل پیش بینی کرده بودم. منتها باز تموم شد. به هم دیگه گفتن که من آخر هفته ها میام، بعد اون گفت نه من آخر هفته ها میام. ولی خب با توجه به اتفاقاتی که افتاد، دست مادرش رو بوسید، از شکایت منصرف شده بود، حرفی که داشت میومد، عروسی که در پیش بود، همه اینها میتونیم اینطور در نظر بگیریم اینها به احتمال 90% قراره به هم دیگه برگردن، قراره دوباره با هم. چرا؟ چون یه کیس خاص بودن، ولی در دل این کیس خاص کیس های دیگه بررسی شد. منشی دفتر طلاق گرفته بود، همسایه‌شون طلاق گرفته بود، رئیس اداره‌ای یا اون بخش از اداره‌ای که بهنام کار میکرد زن دومش بود، پس طلاق گرفته بود. یه بخشا بحث هنری، بحث نقاشی، بحث ورود به مسائل نظامی و تیکه هایی که به مسئولین انداخته میشد تو مسائل کشوری که یه نفر آدم که با لیاقت در جای خودش نیست، و بحثای اون پدر که آقای داوود نژاد بازی کرده بود، پدر ماهی که توی کار سینما بود، و اینا همه به جذابیت سریال اضافه کرده بود و خیلی چیزهای دیگه. بحث مدرسه، ای کاش که ما در یکی از پلان‌ها، من به عنوان یه معلم میگم، کاش در یکی از پلان‌ها حتما مدیر مدرسه رو هم می‌دیدیم و یه چیزی هم از اینجا در میومد، یا مثبت یا منفی، ولی آموزنده. یه چیزی هم از اینجا، چه برای اولیا مدارس و مدیرای مدارس ما خیلی احتیاج دارن که خیلی چیزا رو یاد بگیرن. کشور ما تو همه چیز الان نقطه شروع تازه و شاید هم نقطه پایان همزمان. امیدوارم اینطور نباشه. من همیشه با خودم با این لحن، با این احساس حرف میزنم راجع به فیلم و سریالایی که من انرژی میشنم، فکر میکنم با همین لحنی که الان دارم با شما حرف میزنم و با همین لحنم با دوستام. نگید من خیلی احساساتی شدم. من هر کامنتی توی این زیر این پست بذارید، زیر این ویدیو بذارید، بدون قضاوت میپذیرم، با کمال احترام، و حتما کامنت بذارید، ولی بقیه کامنت ها، بقیه ویدیوهایی که بذارید تیکه پارتون میکنم. بخش رانندگی بود، بخش خرید ماشین پراید بود، بخش نظام طبقاتی توش وجود داشت. خب حالا سوتی رو بگیم. یه مقدارم خالی شدم، درد دل کردم باهاتون، خیلی کم. البته نقطه شروع طلاق اینها از یه چیز اشتباه شروع میشه، در واقع همون بحث اتوبوس.
کاتبانم خیلی روش فکر کردن، چون پایلوت کار بوده و قسمت اول بوده اتوبوس جهانگردی. اولا اگر اتوبوس نظامی باشه، اتوبوس منطقه خاص بره، معمولا اتوبوس مناطق اداری با مناطق دیگه تفاوت چندانی نداره. این نکته اول. دیالوگ اشتباهی وارد سناریو میشه که این باعث خراب شدن کار میشه. بهنام میگه که بهنام افشار که ما رو یاده در پناه تو با آقای افشارم میندازه که خود پارس توش بازی کرده بود و اونم فوق العاده بود. اونجایی که کار خراب میشه اینه که بهنام در میاد میگه که من چه میدونستم، من در همون موقعی که همیشه سوار میشدم، همون ساعت، همون دقیقه و اتوبوس همون شکلی اومده و من سوار شدم. من دیگه دقت نکردم، خوابالو بودم سوار شدم. مشکلش اینه که معمولا در 99.9999 تا بی‌نهایت اتوبوس های اداری، سرویس ها، حتی سرویس های مدارس سر ساعت میان همیشه. افراد رو در جاهای مشخصی سوار میکنن، به خصوص که میتونیم بگیم 100% اتفاق میفته، به خصوص سرویس نظامی. پس این سرویس نظامی همیشه باید در همون ساعت و همون دقیقه اونجا میبوده. در مواقعی که بهنام خوابالو نبوده حتما باید اون رو میدیده. پس انتظار میداشته که این اتوبوس من یا اتوبوس من نیست. و اصلا ایراد دوم این که سرویس نظامی همیشه در جاهای ثابت قرار میگیره، اما معمولا در ایستگاه اتوبوس سوار نمیکنن. اگر اینطور باشه همیشه وقتی در ایستگاه اتوبوس میستن 2 نفر 3 نفر میخوان بیان بالا، راننده باید بگه نیایید بالا، این سرویس اتوبوس نیست. درست؟ اصلا کاری به بهنام نداری. وقتایی دیگه که میخواد بیاد و برگرده، نیایید بالا. ایستگاه اتوبوس معمولا هیچ وقت سوار نمیکنه. اگر هم بخوان نشونش ایستگاه اتوبوس باشه، آقا 5 متر اونورتر، 10 متر اونورتر، 20 متر اونورتر سوار میکنن. فقط این که ذهن خود نویسنده به نظرم بیشتر پرت این بوده که چطور شد که بهنام اومد سوار شد، بقیه بهش گیر ندادن، راننده گیر نداد، خود بهنام متوجه نشد. اوکی، چرا اونا چیز نکردن؟ بعد راننده گفت وای من بدبخت شدم، بگو شکل خودش بود. بعد تو قسمت 4 همون آدم که چقدر شکل خودش از نظر حتی پوشش و کیفش و اینا و قیافه اینا که جای خود داره رو نشون میده که بله اینو یعنی ما درست کردیم. ولی از نکته بزرگتر و در واقع بگیم 2 تا نکته بزرگتر که گفتم غافل شده بود. خیلی سوتی و گاف دیگه‌ای به ذهنم نرسید. بعضی سایت‌ها دیدم ناجوانمردانه انتقاد کرده بودن از یه قسمت‌هایی به بعد از روابط نامشروع، از که روابط نامشروع نبود ولی روابط آزاد بود، قبول دارم، و از اینجور چیزا که به نظرم کاملا بی ربط بود و اصلا راجبش صحبت نکنیم هم بهتره. به طور همون زن و مرد وقتی که توی اداره هستن رابطهشون آزاده و با هم صحبت میکنن اوکیه، ولی وقتی که توی خونه هستن، توی آپارتمان هستن و هم همسایه هستن اوکی نیست. یکی از نکات شاهکار سریال همین وارد شدن همسایه است به زندگی اینها و اینکه تا قسمت آخر این رو ما میبینیم. در رو میزنه کنار میره و آخر کار میاد پایین و میبینه رفتن بهنام رو. چند تا چیز از ذهن ما باید بیاد عبور بکنه، چند تا چیز درام و ملودرام و نمیدونم هر چیزی که اسمش هست. یکی این که میگفت واقعا من تو رو دوستت دارم، نمیتونست بهش برسه چون بهنام گفت به خاطر بچه‌هامون نمیتونستیم با هم زندگی بکنیم یا هر چیزی، و اتفاقاتی که افتاد باعث و بانی شده بود که بهنام به اون سمت بیفته، از اون سمت بیفته به جای این طرف. نکته مهمتر این که اگر او وارد زندگی اینها نمیشد، چه بسا اینها زودتر به زندگی خودشون برمیگشتن. تو قوانین شرعی و اسلامی هم داریم که اگه 2 نفر با هم طلاق گرفتن تا یه مدتی با هم دیگه میتونن برگردن دیگه. دختره میگفت من خونه گرفتم، خیلی زودتر گفته بود من خونه گرفتم، اما هنوز تو خونه مونده بود تا آخرین لحظه. شوهر گفت من میشناسمش، زنم از تو قنداق دیدمش و بزرگش کردم، پس احتمالا هنوز دلش با بهنام بوده. اگر بهنام نمیرفت از اونجا احتمال این که اینها بخوان با هم دیگه زندگی بکنن یا همچنان این چالش ها باشد و این چالش ها تکراری باشد وجود داشت. دارم نمیخواد طولانی صحبت کنم. اینم از ویدئوی امروز. دوستتون دارم، هر جا که هستید موفق باشید.